اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. محصلین عزیز، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. درس چهارم فصل سوم مضمون مبادی احصای زراعتی از ترتیب نمودن حدود صنفی و نقاط اساسی که باید در ساختن جدول پخش دفعات ارقام به نظر گرفته شود بحث میکند. موضوع اول مورد بحث این درس ما چگونگی ترتیب نمودن حدود صنفی می باشد. جهت ترتیب نمودن حدود صنفی دو متد معمول وجود دارد که یکی را متد نامشمول یا اکسکلوسیو متد میگوید و دیگر آن را متد مشمول یا اینکلوسیو متد میگوید. اول متد نامشمول یا اکسکلوسیو متد. در این متد حدود صنفی طور تنظیم می شود که حد بالایی صنف ماقبل و حد پایینی صنف مابعد آن یکسان می باشد، طوری که حد بالایی صنف ماقبل مشمول آن صنف نبوده و به صنف مابعد آن تعلق می گیرد. بنابراین اگر قیمت یک رقم در ست ارقام داده شده مساوی به حد بالایی یک صنف باشد، رقم مذکور در دفعات آن صنف حساب نگردیده و در دفعات صنف مابعد آن محاسبه می شود. جهت وضاحت مطلب ما یک مثال را در اینجا برای شما آوردیم. در این مثال عاید روزانه دهاقین به افغانی نشان داده شده است و تعداد دهاقینی که یا افرادی که این کتگوری های عاید داره یا در صنف عایدشان در صنف قرار میگیره پیش روی آن نشان داده شده. در مجموع 290 دهقان است که عایدشان پرسان شده. 50 دهقان عایدشان بین 1000 تا 1100 هست. 120 دهقان است که عایدشان بین 1100 تا 1200 هست و مقسم. در اینجا حدود صنفی ما شما تعریف کردیم که ارقامی که در شروع و ختم یک صنف قرار میگیرد به نام حدود صنفی یاد می شود. در اینجا 1000 و 1100 حدود صنفی است. 1100 1200 1200 1300 و 1300 و 1400 همش حدود صنفی است. اما در اینجا در متد غیر مشمول حدود صنفی طور ترتیب می شود که حد بالایی صنف ماقبل برای این صنف ماقبل است و برای از این صنف مابعدش است. از این خاطر ما میگیم که حدود صنفی طور ترتیب شده که حد بالایی صنف ماقبل و حد پایینی صنف مابعد آن یکسان است، طوری که اگر یک دهقان مثلا عایدش در ست ارقام فیکس 1100 باشه، عاید از این دهقان در دفعات صنف اول حساب نمی شود بلکه در دفعات صنف دوم حساب می شود، در 120 جمع می شود. یعنی 50 دهقان عایدشان بین 1000 تا کمتر از 1100 هست. یعنی در این صنف تمام ارقام که بین 1000 و 1099.99 قرار داره شامل میشه. صرف 1100 دهقانی که عایدش فیکس 1100 است عایدش در دفعات صنف مابعد حساب میشه. طریقه حساب نمودن دفعات صنفی را در درس‌های قبلی ما شما خواندیم. و می قسم اگر دهقان عایدش فیکس 1300 باشه در دفعات از صنف حساب نمیشه بلکه در دفعات صنف مابعدش تعلق میگیرد. متد نامشمول یا اکسکلوسیو متد اصل تسلسل ارقام یا کانتینیویتی را مد نظر میگیرد، طوری که حد بالایی صنف ماقبل و حد پایینی صنف مابعد آن یکسان می باشد. بنابراین کانتینیویتی به این مفهوم که فرض بکنید اگر این ارقام را ما با متد غیر مشمول طبقه بندی میکردیم، بنابراین از 1000 تا 1099 شاید حدود صنفی به شکل می آمد. 1099 باز در اینجا می آمد 1100 تا 1199 و مقسم صنوف ما به گونه مشمول به این شکل می آمد. در این متد در متد غیر مشمول اصلا تسلسل نظر گرفته نمی شود، اما در متد مشمول تمام ارقام اشاری که بین 1000 و 1099.99 قرار دارد در اینجا قرار می گیره مطابقش در این صنف، یعنی هیچ رقم از طبقه بندی باقی نمی مانه. اما در متد غیر مشمول ارقامی که بین 1099 و 1100 قرار داره ارقام اشاری که او از طبقه بندی باز می مانه.
مثلا رقم 1099.5 1099.9 1099.6 7 8 یا نی در این صنف قرار میگیره و نی هم در این صنف. از این خاطر این متد اصل تسلسل در نظر گرفته نمیشه، یعنی تمام ارقام ممکنه در طبقه بندی ما شامل نمیشه. اما متد غیر مشمول برای مردم عام شاید باعث کنفیوژن یا گیجی شود. مثلا در مثال قبلی عاید روزانه یک شخص اگر 11 افغانی باشه، یک شخص عادی که سیاره نمیدانه گیج خواهد شد که این مشاهده در دفعات کدام یکی از این دو صنف پی در پی حساب کند. بدان جهت رفع از این مشکل میشه ما حدود صنفی را به این شکل نوشته کنیم که بسیار واضح شود از 1000 تا پایین تر از 1100، یعنی خود 1100 شامل نیست. از 1100 تا 1200 یعنی خود 1200 شامل نیست. به قسم از 1200 تا 1300 و از 1300 تا 1400 به قسم. متد دوم ترتیب نمودن حدود صنفی متد مشمول است یا اینکلوسیو متد. در این متد حدود صنفی طور ترتیب می گردد که حد بالایی هر صنف مشمول خود همان صنف می باشد. و این معنا که اگر قیمت یک رقم در ست ارقام داده شده مساوی به حد بالایی یک صنف باشد، رقم مذکور در دفعات همان صنف حساب می گردد. این متد اصل تسلسل ارقام را در نظر نمیگیرد. طوری قبلا براتون تشریح کردم. این متد برای اشخاص عادی که سیاره نمیداند قابل فهم است و از اشتباهات در این زمینه جلوگیری میشه. جهت وضاحت مطلب ما اینجا هم یک مثال دیگر را برای شما آوردیم که در اینجا ببینید پخش دفعات ارقام هم عاید 290 خانواده را نشان میدهد، اما در اینجا حدود صنفی به گونه مشمول ترتیب گردیده است. مثلا تعداد یاقینی که عایدشان از 1000 تا 1099 است، از 1100 تا 1199 و مقسم 1200 تا 1299 و 1300 تا 1399 و غیره. در اینجا حد بالای صنف مقابل و حد پایین صنف مابعد آن یکسان نیست. و اگر عاید یک دهقان مثلا 1099 باشه، این در دفعات همین صنف حساب میگردد. اگر یک دهقان عایدش 1199 باشه هم در دفعات صنف دو حساب میشه و به همین قسم. که طور قبلا هم تشریح کردم این متد اصل تسلسل ارقام را در نظر نمیگیرد. مثلا اگر این ارقام را ما تولیدات حساب فرض بکنیم، دیاقینی که عایدشان از 1099 مثلا اشاری 99 هست یا اشاری 8 هست، 1099 اشاری 8 هست، نه ده اسم قرار میگیره و نه هم ده اسم سبقمندی بیرون میماند. و مثلا دیاقینی که عایدشان مثلا 1099 اشاری 5 است، کدام صنف حساب میگرده؟ هیچ یکی از صنف ها. یا اگر ما منحنی را رسم بکنیم، چون متحول ما تمام ارقام ممکنه را نمیگیرد، منحنی ما شکسته به این قسم بیاید، به شکل خطوط بیاید، یعنی ارقام به شکل نقاط پیوسته شاید نبیاید، یعنی نقاطی که مجزا از هم دیگر است، بخاطر که بینشون فاصله هست صرف یک، بین یک و دو دیگه هیچ رقمی نیست باز ارقام مختلف به خود بگیره. به هر صورت یعنی بعض ارقام از طبقه بندی بیرون میماند. از این خاطر ما میگیم که متد مشمول باید در طبقه بندی ارقام غیر مسلسل مورد استفاده قرار بگیره و متد نامشمول باید در طبقه بندی ارقام مسلسل مورد استفاده قرار بگیرد. مبحث دوم درس امروزی ما شما نکات اساسی است که باید در ساختن جدول پخش ارقام در نظر گرفته شود. این کدام قوانین مشخص و شاید و باید نیست، صرف به خاطر آسانی طبقه بندی ارقام خصوصا توسط دست یا قلم پیشنهاد شده است. تعداد صنوف بهتر است که 5 تا 20 عدد باشد. البته اگر تعداد مشاهدات ما بسیار زیاد باشه، میشه تعداد صنوف ما از 20 بیشتر شود، ولی تعداد صنوف نباید کمتر از 5 باشه، به خاطر که در این صورت طبقه بندی ما خصوصیات و مشخصات مشاهدات را با صورت درست نشان داده نمیتونه یا منعکس کرده نمیتونه. فرمولی را که قبلا برای شما گفته بودم، قاعده استرج، هم اگر شما تعداد مشاهداتان 1 میلیون هم باشه، تعداد صنوفتان از 21 افزایش نمیکنه مطابق از قاعده، و تعداد صنوفتان از 4 کم نمیشه، یا اگر مشاهداتان 10 مشاهده باشه یا 20 مشاهده مقسم. بنابراین اگر مشاهدات ما تعداد صنوف ما بسیار کم بکنیم، مثلا اگر ما
قرار است طبقه تولیدات بسازیم، مثلا سطح حاصل گندم دیاخینی که از 1 تا مثلا تا 10 تن حاصل گرفته و دیاخینی که حاصل مجموعیشان از 10 تا فکر بکنیم تا 20 تن است و دیاخینی که حاصل مجموعیشان از 20 تا 30 تن است. این طبقه بندی ما تفاوت ها را نشان میده. مثلا دیاخینی که حاصلشان قدر است، مثلا 100 دهقان است، در اینجا هم مثلا 50 دهقان حاصلشان بین 10 تا 20 تن است و 10 دهقان حاصلشان بین 20 تا 30 تن است. این طبقه بندی ما تفاوت ها را نشان میدهد تا یک اندازه. اما اگر ما تعداد صنف ها را بیشتر بسازیم، میشه بر ما شما نشان بده که چی تعداد دیاقین حاصل بسیار زیاد است و چی تعداد دیاقین حاصلاتشان بسیار کم است. بنابراین تعداد صنوف باید به اندازه مناسب باشه، بسیار زیاد نه هم بسیار کم، که خود مربوط میشه به تجربه محقق و تصمیم محقق. بهتر است فاصله صنفی یا عرض صنفی جهت آسانی تهیه ترتیب نمودن صنف ها 5 و یکی از مضرب های 5 باشه، مثلا 10 15 20 و غیره. اما اگر شما با استفاده از کامپیوتر ارقامتان را طبقه بندی میکنین، میتونین که هر عدد را انتخاب بکنین نظر به اینکه چی میخواین تعداد صنفتان چند باشه. در صورتی که حدود صنفی با استفاده از متد مشمول ترتیب شده باشد، فاصله صنفی یا عرض صنفی بهتر است یک رقم طاق باشه و در صورتی که حدود صنفی با استفاده از متد غیر مشمول ترتیب شده باشد، در این صورت فاصله صنفی خوب است که یک رقم جفت باشه. اگر این دو اصل را ما در نظر نگیریم، وسط صنفی یعنی اوسط دو حد صنفی به شکل اشاری یا کسری میه و محاسبات بعدی حسابی را به قلم البته مشکل میسازه. اما در کامپیوتر باز هم کدام مشکل نیست. اگر با استفاده از کامپیوتر چون ما شما تحلیل تجزیه میکنیم ارقام را، مشکل نیست اگر وسط صنفی ما عدد کسری بیایم. اما اگر با استفاده از دست ما شما میخواهیم که محاسبه خود انجام بدهیم، باز خوب است که این دو اصل را نظر بگیریم. یعنی اگر حدود صنفی ما با متد مشمول ترتیب شده بود، خوب است فاصله صنفی تان یک رقم طاق باشد و در صورتی که حدود صنفی تان با استفاده از متد غیر مشمول ترتیب شده باشد، خوب است که عرض صنفی یک رقم جفت باشد. دیگر اصلی است که حد پایین صنف اول خوب است 0 باشه، 5 و یا هم یک از مضرب های 5 باشه. این هم برای آسانی کار طبقه بندی هست و صنوف به شکل سودی ترتیب گردد، طوری که صنف پایین من حیث معیار، یعنی صنفی که ارقام کوچک دو شامل است، من حیث معیار در قسمت فوقانی جدول قرار میگیره و بعدا صنوف دیگر به اساس بزرگی مشاهدات دو جا به جا میشه. مثلا دیاقینی که اگر دیاقینی که 1 تن حاصل داره گرفته، یا مثلا 2 3 به شکل ترتیب بکنیم، این سودی هست. یعنی ارقام کوچک را اول قرار میدیم و بعدا ارقام بزرگتر شده میرود و مقسم صعود میکند، بلند میشود. و نزولی به قسم است که ارقام بزرگتر در بالا قرار میگیرد و بعدا پایین میاد، مثلا 3 2 1 به این شکل. ولی ما شما طبقه بندی را به شکل سودی انجام میدیم، یعنی صنفی که مشاهدات کوچک در او قرار دارد من حیث معیار در بالا قرار میدیم و بعدا صنوف دیگر را به تعقیب شما میشه که جا به جا بکنیم به این شکل. و کوشش شود که صنف هایی که حد بالایی یا پایینی آن معلوم نباشد یا صنوف باز جلوگیری شود. یعنی صنوف باز صنف هایی است که یکی از حدودشان معلوم نیست، مثلا این صنف حد بالاییش هست حد پایینش نیست، از این صنف حد پایینش هست حد بالاییش نیست، بنابراین این صنوف باز است. اگر این صنف باز موجود باشه، ما نمیتونیم که وسط صنفی را محاسبه بکنیم و محاسبات بعدی حسابی را از روی ارقام طبقه بندی شده انجام داده نمیتونیم. اما اگر ارقام خام موجود باشه، ما میتونیم که محاسبات حسابی را انجام بدیم. این صنوف باز و بسته باز کدام مشکلی ندارد. همچنان اگر در بعض اوقات اگر ما بخوایم که نابرابری های اقتصادی را نمایش بگذاریم و یا بخوایم که
دسترسی مردم به غذا و غیره و غیره را که خصوصا در بخش بی‌عدالتی ها را میخوایم به نمایش بگذاریم، میتونیم که از فاصله های صنفی غیر مساوی و صنوف باز استفاده کنیم. اما خوب است که در اکثر اوقات فاصله صنفی ما مساوی باشه و صنوف باز موجود نباشه. مثلا در اینجا ما خواستیم که تفاوت ها یا بی‌عدالتی ها در پخش عاید خانواده ها را نشان بدیم. در اینجا صنوف باز و فاصله مساوی غیر مساوی به کار گرفته شده. یعنی تعداد خانواده هایی که عاید روزانه ایشان از 100 افغانی کمتر است 40% از خانواده ها یا 80 خانواده است. تعداد خانواده هایی که عاید روزانه ایشان بین 101 تا 999 افغانی هست 45 خانواده یا 22.5% خانواده ها است. و تعداد خانواده هایی که عایدشان از 1000 بیشتر است 75 خانواده است. بدون ما میگیم که اکثریت خانواده ها عاید کمتر داره و همچنان اکثر زیاد خانواده ها عاید بیشتر داره، اما تعداد کمی از خانواده ها عاید متوسط داره. یعنی به این شکل از 200 خانواده 80 خانواده عاید پایین، 45 خانواده عاید متوسط و 75 خانواده هم عاید بیشتر از 1000 افغانی داره. با منظور رعایت اصالت تسلسل ارقام و به دست آوردن عرض صنفی مناسب باید در تعیین حدود صنفی از متد غیر مشمول کار گرفته شود. یعنی متد غیر مشمول وقتی که خصوصا ما میخوایم که گراف تهیه بکنیم یا پولیگون و هیستوگرام بخش ارقام که پسان ما شما میخوایم تهیه کنیم، باید ارقام را به گونه غیر مشمول طبقه بندی بکنیم. این حدود صنفی ما به گونه غیر مشمول باید ترتیب شود. اگر حدود صنفی به طریقه مشمول هم ترتیب شده باشه، ما میتونیم با استفاده از یک کرکشن فاکتور یا ضریب تصحیح آنها را به متد غیر مشمول درآوریم و بعدا ما میتونیم که محاسبات بعدی حسابی خود انجام بدیم. ضریب کرکشن فاکتور با استفاده از فرمول زایل محاسبه کرده میتوانیم که lower limit of the succeeding class حد پایین صنف ما بعد حد بالای صنف ما قبل تقسیم 2. بسیار آسان است. مثلا در این مثال شما بر شما گفتیم اینجا ببینین این ارقام است که حدودش به شکل مشمول ترتیب شده. بنابراین ما یکی از صنف‌ها را انتخاب میکنیم چون فاصله صنفی مساوی است. شما میتونید هر صنف در می وسط انتخاب بکنین. مثلا اگر در اینجا شما این صنف ما انتخاب میکنین که کرکشن فاکتور را محاسبه بکنین، این حد بالای صنف ما قبل است و این حد پایینی صنف ما بعد است. بنابراین ما گفتیم که حد پایینی صنف ما بعد منفی حد بالای صنف ما قبل تقسیم 2. حد پایینی صنف ما بعد 1100 هست و حد بالای صنف ما قبلش 1099 است. اگر تقسیم 2 بکنین میشه چند؟ 0.5. حالا این 0.5 ضریب تصحیح را از تمام حدود پایین صنفی تفریق میکنین و به حدود بالایی جمع میکنین. مثلا از 1000 که 0.5 بره 999.5 میمانه، اما اگر امرای 1099 جمع شود 1099.5 میشه. و همین قسم ما از حدود پایین 0.5 تفریق کردیم و به حدود بالایی 0.5 جمع کردیم. ارقام ما به گونه غیر مشمول در آمد. اگر یک رقم ما یک مشاهده مناسب ارقام مساوی به 1099.5 باشه، این در دفعات صنف ما بعد 120 حساب میشه. و همین قسم اگر یک مشاهده مساوی به 1199.5 باشه در دفعات صنف ما بعدش حساب میشه. و همین قسم این به خاطر هست که اصل تسلسل در نظر گرفته شده و هیچ رقم از طبقه بندی باز نمانه و ما بتانیم که سموت کرو یا گراف خطی ارقام را با گونه درست ترسیم نماییم.